تیتر اول امشب: دعوای دولت و مجلس سر مصوبه جنجالی لغو محدودیت‌های فعالیت‌های هسته‌ای. روحانی امیدوار به احیای برجام میگوید تعیین خطی مشی از اختیارات رئیس جمهوری است. ماجرای تورهای ترکیه برای تزریق واکسن کرونا: وزارت بهداشت ایران میگوید جعلی‌اند. و مرگ یکی از تاثیرگذارترین چهره‌های جمهوری اسلامی، محمد یزدی، عضو سابق شورای نگهبان و رئیس سابق قوه قضاییه، در 89 سالگی درگذشت. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. رئیس جمهوری ایران مجلس شورای اسلامی رو به سنگ اندازی متهم کرده. حسن روحانی به نظر امیدواره که با روی کار اومدن جو بایدن امکان بازگشت به برجام هم فراهم بشه. آقای روحانی گفته که این کار فقط یک امضا میخواد و اون وقت همه دو مرتبه سر جای اول برمیگردیم. رئیس جمهوری ایران گفته تعیین خطی مشی امتیاز ویژه‌ای که فقط در دست دولت و رئیس جمهوره. در طول نیم ساعت آینده به کمک تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ احسان مهرابی، روزنامه‌نگار در برلین. آقای مهرابی، چه هست این دعوای دولت و مجلس که به نظر همطور داره بالا و بالاتر هم میگیره؟ درگیری دولت و مجلس با موضوع قانون افزایش غنیسازی و لغو اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی شدت گرفته و با موضوع بودجه قاعدتاً وارد فاز جدیدی خواهد شد. اینکه آقای قالیباف این قانون و همینطور قانون یارانه ها را به جای رئیس جمهور ابلاغ کردن، هرچند که به هر حال به لحاظ قانون مشکلی نداره و قبلا هم مواردی بوده، اما وقتی که تعداد این قوانین به این شکل زیاد میشه، یادآور دولت آقای احمدی نژاده که در این باره درگیری شدید وجود داشت و او قوانینی را که اعلام میکرد به شکل غیرقانونی تصویب شده ابلاغ و اجرا نمیکرد. این که آقای روحانی هم بر اصل 134 قانون اساسی تاکید کرده که بخشی از اون به اجرای قوانین مربوط میشن، به هر حال میتونه حکایت از این داشته باشه که ممکنه او تصمیم گرفته باشه این قانون را اجرا نکنه و به هر حال با روش‌های مختلفی، حالا یا نامه نوشتن به رهبر جمهوری اسلامی یا روش‌های دیگه، مانع اجرای این قانون بشه. هرچند که خب اگر اجرا نکنه هم مرسوم نیست که به هر حال رئیس جمهور به دادگاه بره. درباره بودجه هم آقای روحانی امیدوار هست که دولت بتونه بیش از 2 میلیون فروش نفت را در داخل و خارج از کشور داشته باشه، اما سخنان نمایندگان نشون میده که قصد ندارن این شکل از بودجه را تصویب بکنن و اصولگرایان این بودجه را بودجه بایدنی خوندن، به این معنا که بر اساس انتظار از رئیس جمهور آینده آمریکا تهیه شده توسط دولت. اگر این بودجه به این شکل تصویب نشه، دولت دچار مشکل جدی میشه، به خصوص این که سال آینده سال انتقال قدرت هست و سخت هست با بودجه های 1/12 یا 2/12 کار کردن. احسان مهرابی، روزنامه‌نگار در برلین آلمان، ممنونم. با شروع تزریق واکسن در چند کشور مثل اینجا در بریتانیا و همینطور روسیه، تب واکسن کرونا همه جا رو گرفته و همه منتظرن ببینن که کی نوبتشون میشه که واکسن بزنن. در ایران گروهی تبلیغ تور ترکیه ویژه تزریق واکسن کرونا به راه انداختن و این تبلیغ داره توی فضای مجازی دست به دست میشه. قیمت این تور 5 روزه از 12 میلیون تومان شروع میشه و برای اواخر دی ماه به مقصد ترکیه است. لیلی نیکفر، خبرنگار ما از استانبول، با ماست. لیلی، داستان این تورها چه هست؟ اصلا در ترکیه شروع شده واکسیناسیون؟ اول بگم که در ترکیه نه تنها واکسیناسیون شروع نشده، بلکه اون میزانی که ترکیه پیش خرید کرده هنوز به دست این کشور نرسیده. همین الان دقایق پیش از شروع برنامه تو، وزیر بهداشت ترکیه اعلام کرد که ما 50 میلیون دوز واکسن چینی خریداری کردیم که از هفته آینده به صورت دوزهای 5 میلیونی در ماه‌های آینده به دست این کشور خواهد رسید و تازه در اونهایی که در اولویت هستن کادر درمان و افراد سالمند هستند. به نظر میاد که تا 7-8
6 ماه این وضعیتی که حالا بتونه نصفی از جمعیت ترکیه واکسینه بشه طول خواهد کشید، اونطور که کارشناسان میگن. در مورد این تبلیغات، خب انجمن صنفی دفاتر خدمات مسافرتی در ایران یک اطلاعیه‌ای داده و گفته که به نظر میاد که این در واقع تبلیغات از سوی یک آژانس مسافرتی منتشر نشده. بر اساس بررسی‌هایی که انجام شده، یک آژانسی که قبلا در سال گذشته این بنر رو برای تور استانبول آماده کرده بوده به قیمت 2,400,000 که می‌دونیم اون موقع پروازها خب پروازهای ترکیه ارزان قیمت‌تر بودن، این بنر رو یک سری افراد سودجو تغییرش دادن و یک سری شماره تلفن‌هایی به صورت جعلی روش گذاشتن و باعث شده که صاحب این خدمات مسافرتی که در اهواز و در تهران نمایندگی داره به در واقع پلیس امنیت خوزستان شکایت کنه و خواستار رسیدگی به این پرونده بشه. در هر صورت به نظر میاد که این اولین آخرینش نخواهد بود این نوع کلاهبرداری‌ها، ولی در ترکیه فعلا واکسنی در دسترس نیست که بخواد به عنوان در واقع یک کار تجاری هم ازش استفاده بشه. لیلی نیکفر، خبرنگار ما در استانبول ترکیه، ممنونم از تو. محمد یزدی، رئیس پیشین مجلس خبرگان، امروز در 89 سالگی درگذشت. یزدی یکی از برجسته‌ترین مقامات در 4 دهه گذشته و از نزدیکان رهبران جمهوری اسلامی بود که نقش مؤثری هم در تقویت جایگاه اونها و کنار گذاشتن رقبا داشته. بیاین یه نگاهی کوتاه بندازیم به زندگیش. در سالهای قبل از انقلاب از نزدیکان و شاگردان خمینی به شمار میرفت و بعد از روی کار اومدن جمهوری اسلامی جایگاه ویژه‌ای در حکومت پیدا کرد. عضو 2 جریان اصلی سیاسی حکومت، یعنی حزب جمهوری اسلامی و جامعه روحانیت مبارز، و همینطور عضو مجلس خبرگان قانون اساسی و مجلس اول و دوم هم بود. از دوره دوم شورای نگهبان تا همین اواخر به حکم خمینی و خامنه‌ای عضو شورای نگهبان و همینطور مجلس خبرگان رهبری و از سال 93 تا 95 رئیس این مجلس بود. اما مهمترین سمت یزدی در این سالها ریاست 10 ساله قوه قضاییه به حکم خامنه‌ای بود که در اولین سال رهبریش، یعنی سال 1368، اونو به این مقام منصوب کرد. یکی از کارهای اون شدت بخشیدن به فعالیت دادگاه‌های ویژه روحانیت برای سرکوب مخالفان خامنه‌ای در میان روحانیون و نزدیکان به منتظری بود. در کنار اینها البته تعداد زیادی پست و مقام هم در دستگاه‌های حکومتی دیگه در این سالها داشته. نام یزدی با چند پرونده فساد مالی هم گره خورده، از جمله کارخانه 600 میلیارد تومانی لاستیک دنا و همینطور رانت‌هایی که برای بعضی از اعضای خانواده‌اش برای مالکیت و انحصار صادرات و واردات وجود داشته، مثلا انحصار صادرات چوب از جنگل‌های شمال ایران برای حمید یزدی فرزندش که وقتی خودش رئیس قوه قضاییه بود اونو مدیر کل حوزه ریاست قوه قضاییه کرده بود. مهدی خلجی، پژوهشگر دین و فلسفه از واشنگتن با ماست. آقای خلجی، چه هست میراث او؟ میراث شومی داره آقای یزدی. کسی است که در حقیقت نمونه سرسپاری به ولایت فقیه هست و نقش مهمی بازی کرد در تقویت و تثبیت قدرت مطلقه آقای خامنه‌ای. کسی بود که حتی بر سر مرجعیت آقای خامنه‌ای با مافوق سابقش آقای رفسنجانی وارد یک منازعه پنهان شد و در حقیقت فضای پلیسی امنیتی بسیار سختی رو در قم برای سالها در حقیقت ایجاد کرد. یکم حساسیت‌های زیادی وجود داره مربوط به دوره‌ای که او ریاست قوه قضاییه رو بر عهده داشت. در اون دوران چه گذشت در قوه قضاییه ایران؟ ببینید، دوره سیاهی است. حتی کسی مثل آقای شاهرودی از اون قوه قضاییه که آقای یزدی ترک کرد به ویرانه یاد کرد. در حقیقت آقای یزدی بعد از اینکه از قوه قضاییه هم به قم آمد بسیار آدمی بود که محبوب نبود. دستش رو به خون آلوده می‌دیدن و حتی روحانیت ازش کناره می‌گرفتن و در حقیقت در یک نوع انزوا زندگی می‌کرد. دانش فقهی چندانی نداشت، پایگاه حوزوی چندانی نداشت، اما ارتباطات بسیار گسترده‌ای با بازار اصفهان، قم و تهران داشت که همین موجب شد که به آیت الله خمینی خیلی نزدیک بشه. اگر یادتون باشه وقتی آقای خمینی اسفند ماه
57 به قم آمد، ایشون خانه‌اش رو برای اقامت آقای خمینی در اختیار ایشون قرار داد و این باعث شد که به آقای خمینی خیلی نزدیکتر بشه. از نظر شخصی خیلی تندخو و پرخاشگر بود. پرخاشگری‌های عمومیش رو دیدیم. یکی از این صحنه‌ها رو با صادق لاریجانی بود همین 1-2 سال گذشته. و یک چیزی که در مورد آقای یزدی طلبه ها خیلی بدشون میومد این بود که آقای یزدی خودش رو ناظم و مبصر حوزه میدونست. انگار که آقای یزدی از جانب آقای خامنه‌ای موظف شده که در حقیقت اقتصاد مرجعیت رو در قم در کنترل خودش بگیره، ولی به طور کلی قدرتش خیلی افول پیدا کرده بود. یکی خب به دلیل بیماریش بود، یکی هم به دلیل اینکه پایگاه قدرتش که بازار بود، بازار سنتی بود. بازار سنتی دیگه در معادلات سیاسی ایران جایی نداشت و در حقیقت او هم محبوب نبود، هم سواد چندانی نداشت و همین که به هر حال در قوه قضاییه انواع و اقسام جور و ستم‌ها بر دست او رفته بود و روحانیت هم می‌دونیم که خیلی قضاوت و شغل خوبی نمی‌دونن، مخصوصا اگر در جمهوری اسلامی باشه، و کسی بود که در حقیقت حتی در درون نظام کسایی مثل شاهرودی او رو دست او رو آلوده می‌دیدن به در حقیقت حق و ناس. مهدی خلجی در واشنگتن دی سی، ممنونم از شما. آقای خلجی، پشت سر خیلی از مهمانان ما کتابخونه است، ولی شما دیگه رکورد زدین، رو مبلتون هم پر از کتابه، یعنی هر گوشه ای از اتاقتون رو که میبینم یک کتابی است. ممنونم. مهدی خلجی در واشنگتن دی سی. در سالهای اخیر در ایران به اشکال مختلف با افرادی که در صنعت مد فعالیت دارن برخورد شده، از مدلینگ گرفته تا مزون و آتلیه و عکاس، از تذکر گرفته تا برخورد قضایی و احضار به دادسرا و البته بازداشت. این حساسیت در مورد مدل‌هایی که در شبکه‌های مجازی فعال هستند بیشتر هم هست. در روزهای اخیر اعلام شده که چند نفر دیگه در رابطه با مدلینگ در ایران دستگیر شدند. فرشاد گردکانه، مدل از بروکسل بلژیک، و بهروز عباسی، مؤسس و مدیر انجمن مد و فشن ایران، اینجا در استودیو با ما هستند. از آقای گردکانه شروع می‌کنم. آقای گردکانه، چه هست الان؟ یک وضعیت نامشخصی است. میبینم که در اینستاگرام خیلی از مدل‌های ایرانی فعال هستن، خیلیشون در تهران و شیراز و شهرهای بزرگ دیگه، ولی در عین حال میبینیم که هر از گاهی بازداشت میکنن. چالش‌های خودتون چه بود موقعی که در ایران فعالیت میکردین؟ مدل‌ها در ایران به قول معروف باید به جای وصل باشن تا بتونن کار بکنن. اگر به جای وصل نباشن نمیتونن در واقع کار بکنن. قانون‌های مختلفی برای مدل‌ها گذاشتن که رعایت شؤونات اسلامی. می‌بینیم که توی فضای مجازی مدل‌ها عکس‌هایی رو از خودشون میذارن که اصلا شؤونات اسلامی رو هم رعایت نمی‌کنن و هیچ کس با اینا کاری نداره. اینها به واسطه اینکه رابطه دارن با آقازاده‌ها به قول معروف و اینکه عکاس‌ها و برندهای گردنگلوف با آقازاده‌ها کار میکنن و میبینیم که برندها و مدل‌هایی که با این نهادها و آقازاده‌ها همکاری ندارن میبینیم که دستگیر میشن یا برندشون پلم میشه، ولی سایر برندها دارن عکاسی میکنن و حتی فشن شو میذارن و هیچ کس هم باهاشون کاری نداره. این جریانی هستش که توی فضای مد و مدلینگ هستش و افرادی هم هستن، جوانایی که با استعداد هستن و خیلی هم حرفه‌ای هستن توی این کار، نمیتونن کار بکنن چون عملاً با این آقازاده‌ها در ارتباط نیستن و بهشون کار داده نمیشه. به فشن شو اشاره کرد. اتفاقا بخشی از فشن شوهای خود شما رو در سمت راست تصویر می‌دیدیم. آقای عباسی، وضعیت مدلینگ در ایران به نظر میاد شبیه وضعیت موسیقی زیرزمینی هست، یعنی نه کاملا ممنوعش کردن که بگن آقا وضعیت روشنه، مدلینگ در ایران ممنوعه، نه آزاد هستش که بالاخره بگن آقا این ضوابطش رو باید کار بکنید. چطور هست الان شرایط برای کسانی که در این صنعت در ایران میخوان کار کنن؟ درود به شما و بینندگان عزیزتون. به این مشکلات ساختاری و بنیادی و همچنین مشکلات دیدگاهی و اقتصادی باعث شده که خیلی از فعالان عرصه مد، من اینو بهش میگم دنیای زیبای مد و فشن، به فعالیت‌های زیرزمینی یا شبکه‌های اجتماعی کشیده شده که اگر اینا وابسته به گروه‌های مختلفی نباشن، به نهادی که حالا ما بخش خصولتی میگیم یعنی دولتی و خصوصی هست
نباشه، خب با مشکلاتی از قبیل امنیتی و قضایی که منجر به بازجویی و همچنین حکم‌های بسیار سنگین و شدیدی که بهشون داده شده. و این برای مردان و زنان مشابه هست یا طبیعتاً برای زنان حدس می‌زنم دشوارتره؟ برای زنان بیشتر بله سختگیری هستش با توجه به دیدگاه مذهبی که هستش به عنوان عفاف و حجاب در این قضیه برخوردها تندتر و شدیدتره. آقای گردکانم، اینو از شما میخوام بپرسم، مدلایی که از ایران میان به اروپا و آمریکای شمالی و کشورهای دیگه مثل ترکیه، در ترکیه به خصوص خیلی فعال هستن، اونجا به چه چالش‌های روبرو هستن؟ چالش‌هاشون زمینه بازتر هستش برای این کار در خارج از کشور، ولی خب چالش‌هایی هستش که به قول معروف باید آژانس‌های مختلفی رو پیدا بکنن، با عکاس‌ها و با برندها کانکت بشن. ولی خب در ایران این مشکلات خیلی بیشتر هستش، چون جهت سیاسی پیدا میکنه در ایران، ولی در خارج از کشور هیچ جهت سیاسی نداره و کار کردن به قول معروف شایستگی باید داشته باشه اون شخصی که در اون کار میخواد رشد بکنه، ولی متاسفانه در ایران به این شکل نیستش. فرشاد گردکانه از بروکسل و بهروز عباسی اینجا در استودیو، ممنونم از هر دوی شما آقایون. سپاس از شما. یادتون میاد همین چند هفته پیش درباره این که میخوان توی محوطه چغازنبیل کارخونه قند بسازن گفتیم. خب مثل این که الان دیگه دیواری کوتاه‌تر از آثار باستانی ایران پیدا نمیشه و هر روز یه بلایی سرشون میاد. حالا امروز از اتفاقی تازه براتون میگم که همون اندازه عجیبه و البته تا الان صدای اعتراض خیلی ها از جمله میراث فرهنگی رو در ایران درآورده. این آقایی که الان میبینید با اسکلت و آثار باستانی و اشیای عتیقه که خودش رفته از توی زمین یک محوطه باستانی بیرون کشیده عکس گرفته. نیمچه شاخی هم هست و توی اینستاگرام هم چندین هزار فالوور داره. چند روز پیش این آقا برای تعطیلات رفته به تاسوکی اینجا در قلعه رامرود و بعد چند عکس گرفته که میبینید. بعد که این عکس‌ها توی اینستاگرام پخش شده صدای خیلی ها در اومدی که این چه وضع حفاظت از آثار باستانیه. حتی یک عده‌ای هم کارزاری درست کردن و با تگ کردن مسئولان میراث فرهنگی توی اینستاگرام از اونا خواستن که پاسخگو باشن و امضا جمع کنیم، مثلا نمیدونم 4-5 هزار تا، و در واقع مطالبه‌مون این باشه که اون محوطه باستانی حفاظت بشه، به خاطر اینکه ما با یک شخص مشکل نداریم. و جالب این که با همین اینستاگرام مسئولان مربوطه هم خبردار شدن و گفتن که پیگیری میکنن. این علاقه‌مند خرابکار آثار باستانی هم البته وقتی با واکنش‌های مخالفان کاربران مخالف روبرو شده پستاشو پاک کرده و ابراز پشیمانی کرد. قول میدم به زودی با یک سبک جدید و هدفمند و قانونمند در ادامه دوباره ورود بکنم. واقعا ناراحتم، از صمیم قلبم، هیچ وقت نمیخواستم باعث ناراحتی کسی باشم. امروز هم خبر رسید که دستگیر شده. حالا سوالی که برای خیلی ها پیش اومده اینه که اگر این منطقه جزء آثار باستانیه که میدونیم هست، چرا هیچ حریم و حفاظتی نداره که چنین اتفاقات عجیبی توش نیفته؟ این اولین باری هم نیستش که چنین اتفاقاتی البته میفته. موضوع ثبت و حفاظت از آثار باستانی در ایران و ثبت اونها در یونسکو هم از موضوعاتیه که هنوز گریبانگیر آثار باستانی ایرانه. امیر زند، کارشناس حفاظت از میراث فرهنگی از نوشاتل در سوئیس با ماست. آقای زند، هر از گاهی یک همچین اتفاق مشابهی می‌بینیم. آیا واقعا حفاظتی وجود نداره؟ چطور هستش که یک فرد عادی میتونه بره و با اشیاء عتیقه و اسکلت‌ها عکس بگیره؟ درود بر شما و بینندگان شما. با منشور بین‌المللی مدیریت باستانی 1990 ایکوموس، شورای بین‌المللی بناها و آثار تاریخی شروع می‌کنم که هدف از این منشور تشریح جنبه‌های مدیریت میراث باستانیه که شامل مسئولیت‌های عمومی میشه و قانونگذاری. میخوام به ضعف مدیریت در این هیته اشاره بکنم. به خصوص در ماده‌های 2، 3 و 6 این منشور اشاره میکنه به این مسئله. به ویژه در ماده 2 و 3 به مشارکت عمومی و آموزش عمومی به عنوان یک عنصر اساسی، آموزش عمومی مردم به عنوان یک عنصر اساسی، و در خصوص حمایت از میراث که یک مسئله مشترک همگانی می باشد، وضع قوانین مناسب و تخصیص بودجه هست. برمیگردم به مسئله قانونگذاری. موارد 558 559 تا 562 قانون مجازات اسلامی همه بر اساس این هست که این مجموعه ها، آثارها و بناها
در آثار ملی ثبت شده باشد، یعنی ثبت ملی شده باشد. بنا به گفته مدیر کل استان آقای علیرضا جلالزای، این اثر مذکور در تاسوکی که به ویژه نزدیک به نزدیک به شهر سوخته هست که اهمیت اون رو دوچندان میکنه، در آثار ملی ثبت نشده، بلکه فقط در فهرست استانی ثبت شده. در نتیجه هیچ قانونی از جمله تخریب، دخالت، سرقت، هیچ قانونی نمیتونه شخصی رو که وارد این منطقه شده یا کاری رو انجام داده یا تخریب کرده یا سرقت کرده یا دخالت کرده رو محاکمه بکنه. یعنی مثلا من یه زیرخاکی پیدا بکنم در یک منطقه‌ای که محافظت شده نیست، میتونم برش دارم برم، اینطوری است؟ خیر، با توجه به وضعیت منطقه که بیشتر شنها روان هستند و تپه‌های ماسه‌ای وجود داره، هر لحظه ممکنه که آثاری سر از خاک بیرون بیاره. اما چیکار باید کرد تو این زمینه؟ آموزش‌های عمومی هست. در این زمینه آموزشی وجود نداره برای آموزش دادن به عموم، به ویژه به مردم بومی، در خصوص اهمیت میراث، به ویژه میراث فرهنگی ملموس که در اینجا مورد ذکره. ممنونم از شما. امیر زند، کارشناس حفاظت از میراث فرهنگی از نوشاتل در سوئیس با ما. رئیس سابق بخش فضایی وزارت دفاع اسرائیل هایم شاد میگه که موجودات فضایی وجود دارند و ترامپ هم از این موضوع آگاهه، ولی چون بشر هنوز برای این چیزها آمادگی نداره، خبرهای مربوط به اونها منتشر نمیشه. هرچند ادعاهای این چنینی بارها مطرح شدن، ولی اینکه یک مقام شناخته شده در این سطح چنین چیزی بگه کم سابقه است. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوای کانادا با ماست. آقای ناظمی، معمولا اینجور چیزها رو کسانی که بالاخره تئوری‌های توطئه میگن و ما خیلی بهش نمیپردازیم، ولی اینکه یکی مقام مسئول یا دست کم مقام مسئول سابق چنین چیزی بگه، برای ارزش خبری داره. چه از ماجرا؟ به نظر میرسه چیزی که آقای ارشاد گفته، در اول ما خیلی زیاد نمیدونیم ماهیت آقای ارشاد رو که سابقش چی بوده. گفته میشه که در بخشی از پروژه پرتابگرهای ماهواره‌های افق نقش داشته که متعلق به اسرائیل هستش و کارشناس مسائل در واقع امنیتی بوده. چیزی که ما در موردش میدونیم اینه که این کتابی رو منتشر میخواد بکنه، این در واقع بخشی از تور کتابش بوده و ادعاهای عجیب غریبی کرده که یک فدراسیون جهانی تمدن‌های بیگانه وجود داره، مشابه اون چیزی که در استار ترک میبینیم. اونها گفتن که شما هنوز آماده نیستین که خبردار بشیم، ترامپ خبر داره و بقیه چیزها. و در یه پایگاهی هم در مریخ ساخته شده که آمریکایی‌ها اونجا هستن به همراه فضایی‌ها. خب تمام در واقع مقام‌های علمی در واقع این رو حتی بهش نخندیدن، در واقع سری به تأسف تکون دادن. ما میدونیم که از نظر آمار و احتمالات احتمال زیادی وجود داره در گوشه و کنار این کیهان بسیار بزرگ تمدن‌هایی وجود داشته باشن. پروژه‌های علمی دقیقی داره به دنبال اینها میگرده. یکی از اونها معروف‌ترینشون پروژه ستی هست. اما ما الان در این مرحله حتی یک دونه باکتری، یک میکروب تک‌سلولی هم خارج از زمین پیدا نکردیم. اینها به نظر میرسه که آرزوهای عجیب غریبی هست که میخوان، ضمن که در نظر بگیرید این موجوداتی که صحبتش میشه انقدر باهوشن و بقیه چیزها، اینا محدود به قوانین فیزیک باید باشن. بنابراین اگر ارتباطی برقرار کرده باشن یا اومده باشن، دانشمندان جدی که دارن با ابزارهای علمی نگاه میکنن میتونن اینها رو تفکیک کنن. ما میدونیم که تمام این دانشمندان زیر حوزه دولت‌ها نیستن. پروژه مثل ستی، پروژه‌های فضایی مختلف. از طرف دیگه ماجرا اینه که غیر از ستاره شناسان حرفه‌ای، ما هزار منجم آماتور داریم که به طور دائم آسمان شب رو زیر نظر دارن. همین الان مهمترین داده‌های ما از رصد ماهواره‌ها، حتی ماهواره‌های محرمانه، از گروهی از رصدگران آماتور ماهواره‌ها میادش. بنابراین تقریبا غیر ممکنه که اتفاقی در حول و حوش ما بیفته و ما بی‌خبر باشیم. این به نظر میادش که حالا یا بر مبنای اطلاعات غلطی هست که بهش داده شده یا برای پرفروش کردن کتابش این ادعای رو مطرح میکنه. اما اگرچه که همه ما مشتاق و در واقع منتظر زمانی هستیم که چنین کشف مهمی پیدا بشه، اگر این اتفاق بیفته بزرگترین یافته و کشف تمدنی ما خواهد بود. اما متاسفانه این خبر هم ما رو چندان خوشحال نمیکنه چون هنوز به اون مرحله نرسیدیم. آقای ناظمی، خیلی کوتاه اشاره کردید بخش بزرگی از این حرفا خب تخیلی هست و بر اساس چیزهایی که کسی بالاخره ثبت رسمی نداره و نمیتونه اطلاعات دقیقی در موردش بده. اما هستن نهادهای دولتی که همین الان هم دارن سعی میکنن با دستگاه‌های مختلف ببینن که آیا سیگنالی در گوشه از این گیتی وجود داره یا نه. درست میگم؟
کاملا درسته. معروفترین اونها پروژه ستی یا جستجوی هوشمندان فرازمینی هستش که با کمک رادیو تلسکوپ‌ها دارن آسمان رو در طول موج‌های رادیویی مختلف رصد می‌کنن. این یک پروژه کاملا علمی هستش و در واقع سعی می‌کنه که نشانه‌هایی رو از امواج رادیویی پیدا کنه که منشأ طبیعی نداره. انبوهی از دانشمندان برجسته درش کار می‌کنن و خب خود اونها مشتاق‌تر هستن. من چند وقت پیش گفتگو می‌کردم با مدیر علمی این پروژه و بهش گفتم اگر زمانی پیدا بکنین یک در واقع سیگنال رو چه کار می‌کنین، آیا پروتکلی داره؟ میگفتش که نه، از خوشحالی فریاد میزنیم، به همه اعلام میکنیم. اینها همه عمرشون رو برای این جستجو گذاشتن و بنابراین میتونیم برای جستجوهای واقعی به اینها مراجعه کنیم. یک بخش کوچیک دیگه هم وجود داره و اون بررسی اشیاء پرنده ناشناس است، نه صفاین فضایی. یه شیء رو تو آسمون میبینیم نمیشناسیم. بله، بخش‌های مختلف دولتی رو بررسی میکنن. بخشی ممکنه که مثلا پرنده‌های جاسوسی باشه، عوارض جوی باشه و این گزارش‌هاش هم هر از چنگاهی منتشر میشه. ممنونم از شما پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علمی از اتاوا کانادا با ما. و به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امروز. اینو اشاره بکنم که کمی دیرتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب هم ببینید و کمی دیرتر دوباره با زیرنویس فارسی و انگلیسی و عربی و عبری هم این برنامه منتشر میشه. تا شنبه و تیتر اولی دیگر، بدرود.